قدوم حضرت موسی قبل از آن که حضرت موسی بیاد 400 سال بدون پیغمبر بوده. دوره غیبت 400 ساله ولی معصوم آغاز میشه. دوره غیبت 400 ساله ولی معصوم آغاز میشه. فقهایی که بین اینها بودن اینا رو رهنمون شدن، گفتن به ما گفتند آن موعودی که میخواهد بیاید موسی نامی است از میان خود ماست، باید براش کار کنیم. چی کار کنیم؟ آقا خودتون رو از دست ندید، رو دین محکم بمونید. و اینها مضطر شدند، به زنشون تجاوز میشد جلوی چششون و مرداشون هم میکشتن. اضطرار از این بیشتر، اینا میشستن زار زار اشک میریختن. امن یجیب المضطر اذا دعا یکشف السوء. یک بار فقها آمدن گفتن این خواهشی که در شما به وجود آمده ظهور موعود را نزدیک. حضرت موسی موعود و منجی بود، اومد برای اینا عزت ها بود. گفتن که ای موسی ما تو را از خدا خواستیم، اومدی برای ما عزت آوردی، نمیشه بریم یه جایی خودمون یه کشوری درست کنیم از شر اینا راحت بشیم. موسی از خدا خواست و خدا به موسی گفت مبارکتان باشد، شما اولین قومی هستید بر روی زمین که حکومت ولی معصوم خواستید. موسی گفت خدا قبول کرده، یا الله باید بریم. به کجا؟ به زمین موعود. شبونه راه افتادن، رسیدن به دریا، برگشتن دیدن فرعون داره دنبالشون میاد، فهمیده از شهر خارج شدن. عده‌ای شروع کردن غرغر کردن که بابا ما هممون اینجا الان کشته میشیم. حضرت موسی گفت ببینید شما 1 تا 10 تون رو برای خدا انجام بدید، کار دیگه ای از شما بر نمیاد، بقیهش با خداست. عصا رو زد به دریا، باز شد. اینا افتادن تو مسیر. آخرین نفر که رد شد آب بر هم فرو ریخت، همه رو نابود کرد. یهویی برگشتن نگاه کردن گفتن بابا دمت گرم عجب کاری کردی ها. فرعون بود اینی که اینجوری به این سادگی له شد خورد شد. خب بریم. سوال 1، چرا قوم موسی بعد از نابودی فرعون دوباره به مصر برنگشت؟ چرا فکر نمی کنید در مورد آیات قرآن؟ چون عهدی بستن، گفتن حکومت الهی تشکیل میدیم، خدا داره آزمایش میکنه. 3 4 5 تا آزمایش هست، هر کی بخواد حکومت مهدوی انجام بده باید اینا رو انجام پس بزنه. عمرن خدا نده. چرا برنگشتن به مصر؟ چون اینا باید میرفتن به زمین موعود، نه مصر. خدمت شما عرض بکنم که اینا راه افتادن، گفتن موسی تشنمونه بابا، 600,000 نفر حق آدمن دیگه. گفت شما 1 تا 10 تون رو برای خدا انجام بدید. اعتماد کردید به خدا. ببین قوم موسی نگفت موسی ما رو کجا میبری؟ گفت میبرمتون از اونجا بیرون. گفتن خب اونجا که رودخونه است، تو کشتیت کو؟ دریا براتون نصف کن، بذار دوربین بندازم دریا باز شده. نه نمیایم، خالی میبندم، اول دریا رو باز کن تا بیایم. نه عزیزم، توکل. شرط توکل اینه به خدا اعتماد کنید. حضرت موسی گفت شما کار خودتون رو انجام دادید، تشنتونه. سنگی رو گذاشت وسط میدون جلوی چش همش رو زمین، عصاش رو زد به سنگ، 12 تا چشمه ازش شروع شد. حضرت موسی گفت این سنگه رو با خودتون بذارید توی خورجین مرکبتون با هم ببرید. هر جا لازم داشتن سنگه رو میذاشتن، عصا میذاشت، شور شد دوباره آب کل من همراه. آقا رفتن گفتن موسی گرم، آفتاب میخوره تو کلمون. خدا تو دستش گرفت اینا رو، تو پنبه بالا سرشون ابر فرستاد، آفتاب بشون. شب که سردشون میشد ابر میومد پایین، تو مه اینا رو میبرد جلو، هوا رو معتدل میکرد، چیلر سرمایشی گرم. گفتن گوش نمونه یا موسی. گفتش که عیبی نداره، خدا بهش گفت بس اینم قضا. از آسمان بلدرچین بریان براشون میفته. به خدا قسم آیه قرآن اینها میخوردن. این داشته باش اب شدید داره میره کجا؟ زمین موعود. یعنی صاف خدا تو پنبه گذاشته بود داشت اینا رو میبرد. بس برای چی؟ برای اینکه دردونای خودن. اولین حکومت ولی معصوم، قبل از موسی هیچ کسی حکومت ولی معصوم تشکیل نداد. حتی یوسف وزیر بود، امیر نشد.
اولین کسی که رهبر سیاسی نظامی دینی رو با هم داره ولی معصومه حضرت موسی است. آنان را به 12 سبط یا 12 گروه تقسیم کردیم و چون قوم موسی از او آب خواستند بدو وحی کردیم که عصای خود را به این سنگ بزن و از آن 12 چشمه بشکاف و هر گروهی آب خورگاه خیش را بدانست و ابر را سایبان ایشان کردیم و ترنجبین و مرغ بریان به ایشان نازل کردیم. از چیزهای پاکیزه که روزیتان کردیم بخورید. با کفران نعمت به ما ستم نکردند بلکه به خودشان ستم می‌کردند. از اینجا میفهمی از آخر آیت که اینا قاطی کردن. درسته؟ داره ذهنتو آماده میکنه اینا پس زدن این ماجرا. یعنی میشه همون کسی که خدا تو پنبه گذاشتتش داره میبردش یه روزی به جایی برسی که بگی قاتلهم الله و خدا اینا رو بکشه.